بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. برادران الإسلام، قبل از همه در این روزی مبارک، روزی با برکت، روزی مخصوص و خصوصاً جمعه قبل از ماه مبارک رمضان و روزی اجابت دعا کنیم پروردگار امروز و ماه مبارک رمضان و همه وقت و همه سال ما را مبارک با برکت بگردان. پروردگار تمام نیکی ها و عبادت ها و سجده ها و توبه و تضرعی همه ما را به درگاهت قبول بفرما. پروردگار در این روز سعید، روزی مبارک، روزی اجابت دعا، گذشتگان همه ما را رحمت مغفرت، قبرهایشان را با نور قرآن منور، روحهایشان را شاد بگردان. پروردگار خصوصا پدر و مادران گذشته ما را رحمت مغفرت و از ما خشنود، خوشحال، راضی بگردان. پروردگار در این روز اجابت دعا تمام عبادت های ما خواست به خاطر خودت هست. رحمت و مغفرت و خیر و برکت و رازقیت و با دیدار عزیزت همه ما و اهل خانواده و فرزندان و پیوندان جمله مؤمنین گذشتگان و آیندگان ما را رازقیت و با دیدار عزیزت مشرف و منور بگردان. پروردگار در این روز سعید جمعه از نام همه ما و اهل خانواده و فرزندان و پیوندان ما به حضرت محمد علیه السلام سلام، درود و صلوات، خیر و برکت زیادت را برسان، شفاعت حبیبت را نصیب روزی همه ما بگردان. پروردگار در این روزی اجابت دعا همه ما را رازقی والدین نصیب روزی بگردان که در رازقی والدین رازقی خودت هست. پروردگار در این روزی اجابت دعا همه ما را در تربیت فرزندان و اهل و خانواده کامیاب و موفقمان بگردان. همه ما رو فرزندان صالح و ذریه های ابرار نصیب روزی بگردان. همه ما و اهل خانواده و آیندگان ما را از صالحین مصلحین، از نیکان و نکوکاران قرارمان بده. همیشه عملهای صالح، نیکی و نکوکاری ها نصیب روزیمان بگردان که سببی نزدیک شدن به خودت، به حبیبت، به ملائکه ها و به جنت باشد. پروردگارا دعاهای ما را به درگاهت قبول بفرما، دستای ما را خالی مگردان. خصوصا برادران و هموطنان عزیزی ما بیرون کشور مهنت و زحمت میکشند، در مهاجرتی مهنتی هستند، از تمام آفت و ضرر و خطر و بلا در پناه عصمت خودت نگاهشان بدار. در کسب و کارشان برکت عطا فرما و با عزت و با برکت و با سر بلند به نزد پیوندانشان بر بگردان. پروردگار کشوری ما را همیشه آرام و آباد، همیشه پیشرفته و ترقی کرده از جهت دین و دنیا در حفظ و حمایه و پناه خودت نگه بدار. پروردگار پناهت همیشه به خطر و همیشه به ضرر و همیشه به آلایش است. همیشه در پناه عصمتت نگه بدار و با نظر خیر و برکت و نظر رحمتت نظر کن. پروردگار پیشوای ملت و تمام شخصان خیرخواه این کشور و اسلام و مسلمین و خصوصا همه حاضرین را در تمام کارهای خیر، عملهای صالح و نیتهای نیکشان کامیاب و موفقشان بگردان. و صلی اللهم علی سیدنا محمد و علی آله و صحبه اجمعین. آمین برحمتک یا ارحم الراحمین.